در این جلسه ما انواع نقش‌مایه ها، موتیف ها رو برای استفاده در پترن دیزاین یاد میگیریم و به صورت مقدماتی با اصول ساخت یک پترن حرفه‌ای آشنا میشیم. در این جلسه در مورد پترن ها صحبت میکنیم. هر پترن تشکیل شده از یک تعداد موتیف یا نقش‌مایه که به واسطه تکرار شدن منظمشون پشت هم دیگه اون موتیف و اون پترن رو برای ما میسازن. یک گزینه‌ای که در فتوشاپ 2021 به بعد اضافه شده گزینه پترن ویو هست که از سربرگ ویو شما میتونید این گزینه رو داشته باشید. من یه توضیح بدم قبلش که در حالا 50-60% مواقع ما پترنی که نیاز داریم رو توی گوگل به راحتی میتونیم سرچ کنیم و پیدا کنیم و دانلود کنیم. مثلا من یک پترن گلدار رو میخوام سرچ کنم. ترجیحاً اگر به انگلیسی سرچ کنید خب نتایج بیشتری رو خواهید دید. توی قسمت ایمیج یا سایت هایی که این پترن ها رو به صورت رایگان در اختیار ما قرار میدن من میتونم اون پترن رو دانلود کنم و بیارم و استفاده کنم. باز یه نکته دیگه این که گزینه تولز و گزینه سایز رو روی لارج قرار بدید تا پترنی که دانلود میکنید پترن با کیفیت تر و در ابعاد بزرگتری باشه. مثلا من این پترن رو انتخاب میکنم، حالا از همین قسمت میتونم دانلودش کنم یا مستقیما کپی کنم و اون رو داخل نرم افزار ببرم. راست کلیک میکنم، گزینه کپی ایمیج رو میزنم، وارد نرم افزار فتوشاپ میشم و اینجا کافیه که شما کلید کنترل و وی رو بزنید. اون پترن در یک لایر جدا واسه شما وارد صفحه میشه. من این پترن رو با فشردن کلید کنترل و تی که مخفف ترانسفورم هست تو حالتی قرار میدم که بتونم ابعادش رو تغییر بدم، حتی میتونم روتیشن به پترنم بدم و با نگه داشتن کلید شیفت میتونم این رو در زاویه های 15 درجه بچرخونم. اون جایی که قرار هست این پترن قرار بگیره اینو جاگذاری میکنم. اگر میخواید لایه های زیری رو ببینید میتونید اوپاسیتی رو کمی پایین تر بیارید تا لایه های زیر رو کامل ببینید. اون پترن رو تنظیم میکنم. این تیک بالا رو فشار میدیم تا در سایز جدید فیکس بشه. اوپاسیتی رو به اون مقدار 100 قبلش که بود برمیگردونیم. من این رو میارم و بالای این لایه های سایه‌ای که برای این شلوار در نظر گرفتم قرار میدم. راست کلیک میکنم و کافیه که گزینه کلیپ ماسک رو بزنم. یعنی از همون روشی که سایه ها رو ایجاد کردیم و اون فضاهای اضافی رو حذف میکردیم توی سایه ها استفاده میکنیم برای سایه زدن. این ماسک کردن برای پرهیز از حذف کردن اون اضافه هایی هست که توی لایه داریم. یعنی هر زمان که من نیاز داشتم اصل این لایه رو داشته باشم دوباره روی این لایه راست کلیک میکنم، گزینه ریلیس کلیپینگ ماسک رو میزنم و اون لایه رو دارمش. پس خیلی راحت این رو ماسک میکنم. میتونم جابجاش کنم این لایه رو، بیارم لایه های زیری تر قرار بدم و بعد نسبت به این پترن شروع کنم به سایه پردازی. الان این سایه هایی که من ایجاد کردم که رنگشون سبز هستن روی این پترن خیلی جواب نمیدن. من میتونم اینا رو حذف کنم یا تغییر رنگشون بدم و روی اون پترن قرارشون بدم. یه موردش رو فقط مثال میزنم، یه لایر جدید میسازم دوباره براش، همون درسی که توی مبحث قبل با هم مرور کردیم. یک رنگ نسبت به رنگ پترنم تیره تر رو انتخاب میکنم، شروع میکنم به گذاشتن اون سایه ها روی این پترن و مودش رو به مولتیپلای تغییر میدم. راست کلیک میکنم، این رو تبدیل میکنم به کلیپ ماسک تا اضافه هاش حذف بشن. با گزینه اوپاسیتی میتونم شدتش رو کنترل کنم و با ارایزر میتونم لبه های اون سایه ها، اون براش هایی که گذاشتم رو کمی نرم کنم تا حالت بهتری داشته باشه. توی چند مرحله سایه پردازیم رو انجام میدم و به نسبت اون پترن نتیجه بهتری خواهد داشت. خب در حالت دوم ما اون پترن رو خودمون میسازیم. من یک صفحه جدید ایجاد میکنم،
ساده ترین شکلش این هست که توی همین صفحه اون پترنم رو، اون نقش مایه هام رو تکثیر کنم، کپی کنم و این رو یک لایه کنم بیارم توی یک صفحه دیگه. مثلا من حالا از یک شکل خیلی ساده مربع استفاده میکنم، یه لایر جدید میسازم، بهش رنگ میدم و با کپی گرفتن از این لایه شروع میکنم به تکثیر کردن این نقش مایه. واسه کپی گرفتن کافیه که شما ابزار موو رو که انتخاب میکنید آلت رو نگه دارید، کلیک کنید و درگ کنید. خب از این دوتا با هم دیگه یا از همه اینها با هم دیگه. یه نکته، من زمانی که این پترن رو حالا چند تا دونش رو تکثیر میکنم برای اینکه اینها بیان منظم تر بشن و تو چیدمانشون ترتیب مشخصی وجود داشته باشه، میتونم همه اینها رو با هم دیگه انتخاب کنم. از گزینه‌های بالا، گزینه‌های الاین کردن، چیدمان کردن، این چند تا گزینه برای من فعال میشه. من میتونم بهشون دستور بدم که همشون در یک راستای خط افقی قرار بگیرن، یا اگر این سه تا نقطه رو بزنم میتونم بهشون دستور بدم که فاصله بین همه اون نقش‌مایه‌ها به یک اندازه مشخص وارد بشه. همه اینها رو دوباره با هم دیگه انتخاب میکنم، آلت رو نگه میدارم و از همه اینها باز کپی میگیرم. این کار رو ادامه میدم تا بتونم کل صفحه رو پوشش بدم. خب مثلا این پترن من حالا ساخته شد، باز میتونم کنترل تی بزنم، یه ذره کوچیک‌ترشون کنم. فکر میکنم واسه اون لباسه مقدار ریزتر باشن بهتر هست. خب همه اینها رو با هم دیگه انتخاب میکنم، کلید کنترل و ای رو میفشارم که میشه مرج کردن. حالا من یه دونه لایه دارم که این یه دونه لایه حکم همون پترن داره که ما از اینترنت دانلود کردیم. به راحتی کلیک و درگ میکنم، این رو روی لباسم میارم، مثل همون قبل کنترل تی ابعادش رو نسبت به اون صفحه و به اون لباسم تنظیم میکنم. کلید بالا، تیک بالا رو میزنم تا فیکس بشه تو سایز جدید و کافیه که روی این راست کلیک کنم و این رو تبدیل به کلیپ ماسک کنم. خب یه نکته، این پترنی که ما ساختیم و اینجا وارد کردیم از نظر قرارگیری روی پارچمون، روی لباسمون خیلی خام و خیلی تخت هست. برای اینکه بتونیم یک مقدار اعوجاج توی طرحمون ایجاد کنیم، من اینو از حالت ماسک خارج میکنم، کنترل تی رو فعال میکنم که همون ترانسفورم هست، راست کلیک میکنم روی صفحه، یه گزینه وجود داره به اسم وارپ. گزینه وارپ یک سری شبکه در اختیار من قرار میده. در ورژن های جدید شما میتونید این شبکه ها رو خودتون مشخص کنید با نگه داشتن کلید کنترل و کلیک کردن. من میام این شبکه ها رو خودم ایجاد میکنم. حالا با جابجا کردن هر کدوم از این گوشه ها میبینیم که فرم اون پترنه داره تغییر میکنه. به نسبت اون طرحی که دارم، میزان پیچیدگی که میخوام داشته باشه، جاهایی که خط دوخت داریم، جاهایی که فرم لباسمون حالا نباید خیلی منظم باشه، میام و اون پیچیدگی ها رو توی طرحم ایجاد میکنم. خب تا یه محدوده‌ای که پیش رفتیم که احساس کردیم کارمون اوکی هست، این تیکه بارا رو میزنیم، تو فرم جدید خودش فیکس میشه و الان اون لایه رو تبدیل به ماسک میکنیم. میتونم مود لایه رو نسبت به رنگ زیرش تغییر بدم تا حالا حالت بهتری رو به خودش بگیره. خب اما حالت سومی که حالا حالت حرفه‌ای تر و بهتری هست، برای اینکه ما در چاپ های صنعتی اندازه یک دونه ریپیت یا حالا در بازار به راپورت معروف هست، یه دونه راپورت پارچه رو طراحی کنیم. یعنی ما یک ابعاد مشخص نسبت به اون عرض پارچمون رو طراحی میکنیم، اون رو به چاپخونه میدیم. اون پترن در حالتی که حرفه‌ای هست و تکمیل کننده هست، یعنی هر ریپیت در کنار هم قرار که میگیره و چاپ های تکراری که کنار هم میخوره، تکمیل کننده اون پترن در کنار هم دیگه است.
برای طراحی کردن اون راپورت در فتوشاپ 2021 به بعد یک گزینه اینجا اضافه شده به اسم پترن ویو. وارد این صفحه که میشیم برای من تکثیر شده این صفحه رو داره نشون میده که مثل همون راپورتی هست که توی چاپخونه استفاده میشه و از چاپ این در کنار هم دیگه من میتونم اون طرحم رو در ابعاد خیلی بزرگ چاپ کنم. من این مربع ها رو پاک میکنم. تصویر گل رو از اینترنت دانلود کردم، وارد نرم افزار میکنم، با کلید کنترل تی میتونم ابعادش رو تغییر بدم و همونطور که میبینید این پترن رو این موتیف رو وقتی که به لبه های اون صفحه یا اون کادرم نزدیک میکنم، همونطور که نصفه این طرفی حذف میشه و از کادر بیرون میره، از این طرف صفحه یه دونه از همون گل رو بر من وارد صفحه میکنه که وقتی این پترن این صفحه میاد و در کنار هم قرار میگیره بتونن این گل رو برای من تکمیل کنن. با نگه داشتن کلید آلت ازش چند تا کپی میگیرم. این اتفاق همینطور در بالا و پایین صفحه من هم میتونه باز رخ بده و این پترن رو، این چیدمان رو انجام میدم. میتونم توی گل هام تغییر سایز یا تغییر جهت رو در نظر بگیرم تا کامل تر بشه. از اون مربع های ابتدایی که داشتم میتونم باز کپی بگیرم، یه ذره ابعادشون رو بزرگتر کنم. باز برای اینها هم همون اتفاق هست، یعنی این مربع ها وقتی که مثلا یه دونشون اینجا نصف شده، اون نصفه دیگر رو این طرف ما داریم و اون کامل کننده این پترن هست. خب از این مربع ها چند تا کپی میگیرم، حالا به صورت رندوم چیدمان میکنم. شما میتونید آبجکت های دیگر رو هم وارد این صفحه بکنید. خب چیدمانمون که تموم شد و اون راپورتمون تکمیل شد، ابزار سلکت رو انتخاب میکنم. محدوده کادری که پترنم رو ساختم رو انتخاب میکنم. توجه کنید این سلکت حتما باید مربع یا مستطیل باشه. وارد سربرگ ادیت میشم و گزینه دیفاین پترن رو انتخاب میکنم. این گزینه اینجاست. یه اسم پترنم میدم، حالا به اسم پترن 1 و اوکی رو میزنم و تمام. میتونم این صفحه رو ببندم یا اینکه برای خودم سیوش کنم. اگه بخوام از حالت پترن ویو خارج بشیم، وارد سربرگ ویو میشیم و این پترن ویو رو غیر فعال میکنم. میتونم این صفحه رو سیو کنم که اگه نیاز بود بعد دوباره بهش دسترسی داشته باشم و اگر که نیازش ندارید دیگه میتونیم این صفحه رو ببندیم. خب حالا من میخوام اون پترن رو بیارم و اینجا روی این لباس استفاده کنم. از سربرگ نیو یک صفحه جدید ایجاد میکنم، یک کادر مستطیل شکل رسم میکنم که این مستطیل در اصل میشه همون طرح پارچه من که حالا اون پترنی که ساختم رو میخوام بیارم روی این. یه لایر جدید ایجاد میکنم، یک رنگ ترجیحاً روشن بهش میدم تا اگر بلندینگ مودش رو خواستیم تغییر بدیم خیلی این رنگ روی پترنمون تاثیر نذاره. روی این قسمت خالی لایه دبل کلیک میکنیم. از گزینه های موجود، حالا پنجره لایر استایل رو تو جلسه آخر کامل مرور میکنیم. از گزینه های موجود ما الان با گزینه پترن آورلی کار میکنیم. آورلی به معنی پوشش سطح لایه هست. ما میخوایم سطح این لایه رو با یک پترن بپوشونیم. توجه کنید که هم تیک رو بزنید هم گزینه پترن آورلی رو انتخاب کنید. هایلایت که شد این زیر مجموعه رو به شما نشون میده. از این قسمت من میتونم اون پترنی که ساختم رو انتخاب کنم. اینجا قرار داره. با گزینه اسکیل هر چقدر این سایز رو کوچیک میکنم اون پترن برای من تکثیر میشه. توجه کنید که توی این حالت ما دیگه مرز بین اون راپورت ها رو نمیبینیم ولی پترنمون یک پترن کامل و دقیق هست. با گزینه انگل میتونم سایز زاویهش رو تغییر بدم. اینجا یک بلندینگ مود داره که میتونم مود این پترن رو نسبت به اون رنگی که زیر ریختیم تنظیم کنیم و الی آخر. اوکی رو که بزنم این پترن به عنوان یک افکت روی لایر من قرار گرفته. یه نکته این که ما باید این افکت رو از بین ببریم. چرا از بین ببریم؟ چون که وقتی کنترل تی رو فعال میکنیم و مثلا گزینه وارپ رو انتخاب میکنیم، من همزمان که دارم فرم اون
پارچه فرم اون لایه رو به هم میریزم، ولی این افکت چون که پوشش سطح لایه هست تغییری نمیکنه. پس برمیگردیم، راست کلیک میکنیم، گزینه راسترایز لایر استایل رو انتخاب میکنیم، اون افکت از بین میره. حالا اگر که من کنترل تی و وارپ رو انتخاب کنم میتونم این پترن رو دقیقا مثل یک پارچه‌ای که حالا پیچ خورده تغییر فرم بدم. خب کلیک میکنم، درگ میکنم، این رو میارم روی طرحم، باز مثل قبل کنترل تی میزنم، ابعادش رو نسبت به اون ابعاد طرحم مشخص میکنم، میارمش بالا سر لایرم، این قبلی رو حذف کنیم، یه ذره اوپاسیتی رو کمتر میکنم تا لایه های زیری رو ببینم. حتی میتونم اضافه ها رو اینجا با یک سلکت مربع انتخاب کنم و کلید دیلیت روی کیبورد رو بزنم که حذف بشن و خیلی راحت اینجا با کلید کنترل تی و انتخاب ابزار وارپ میام شبکه های جدیدم رو ایجاد میکنم و شروع میکنم به پیچ و تاب دادن توی این پترن. خیلی سر حوصله و دقیق و راحت میتونم فرم این رو به هم بریزم، مخصوصا توی فرم هایی که مثل الان ما خطوطی مثل این داریم، یک سری خطوط اوریب یا افقی یا عمودی و توی چین و چروک ها خیلی خودش رو نشون میده اگر که با این گزینه وارپ این اعوجاج ها رو ایجاد کنیم. یه گزینه دیگه باز هست برای ایجاد کردن اعوجاج. من اوپاسیتی این رو برگردونم سر جاش، وارد سربرگ فیلتر و گزینه لیکویفای میشم. گزینه لیکویفای و فیلتر لیکویفای کلا برای جابجا کردن پیکسل هاست. این شکلی عمل میکنه که مثل یک براشه، یعنی یک گزینه سایز دارید، شما میتونید سایز رو تغییر بدید، با کلیک و درگ کردن میتونید اعوجاج توی طرحتون ایجاد کنید. خب برای اینکه دقیق تر این اعوجاج ها رو ایجاد کنیم یه گزینه بک‌گراند آپشن شو بک‌گراند اینجا وجود داره. من این رو فعال میکنم که لایه های زیری رو ببینم. با این گزینه میتونم میزان اوپاسیتی اون لایه رو بسنجم. قبلش اگر که مود لایه‌مون رو بذاریم روی مولتیپلای یا حالا ماسکش بکنیم، باز اونجا راحت تر میتونیم این خطوط طرحمون رو ببینیم و بر اساس اونها تغییرات رو ایجاد کنیم. وارد سربرگ فیلتر میشم، لیکویفای، و راحت زوم میکنم روی طرحم. مثلا اینجاها شاید نیاز باشه که این پترن یک کمی جابجا بشه تا اون حالت چین خوردن رو بر ما کامل نشون بده. از این گزینه شو بک‌دراپ من ذره اوپاسیتی رو میارم پایین تر تا راحت تر جابجا شدن این پیکسل ها رو ببینم. خب یه گزینه دیگه اینجا وجود داره که الان نیاز هست اینجا من ازش استفاده کنم، گزینه فریز ماسک. مثلا من بهش دستور میدم که پیکسل های این قسمت تصویر رو برای من فریز کنه، اینها ثابت بشن و با این گزینه حالا با یک سایز بزرگتر من میتونم توی اینها اعوجاج های بیشتری رو ایجاد کنم. برای اینکه به هم ریختگی این پیکسل ها بیشتر باشه و اگر خط دوختی هست اون پترن ادامه دار نشه روی این خط دوخته، یک قسمت رو ماسک کردم و آمدم اون طرف اعوجاج هام رو ایجاد کردم. با این گزینه میتونم اون ماسک رو بردارم که نتیجه رو ببینیم. اگر اعوجاج دیگری نیاز داشت باز همین گزینه رو انتخاب میکنم، مثلا توی این قسمت با کلوشه باز و کلوشه بسته خیلی سریع ابعاد اون براشم رو کوچیک و بزرگ میکنم تا بتونم خیلی راحت اون چین و چروک ها رو توی طرحم نشون بدم. خب انجام که شد کلید اوکی رو میزنم و اون تغییرات روی این پترن اعمال میشه. توجه کنید نسبت به قبل این پترنی بود که در ابتدا ما آوردیم و این پترنی هست که توی اون حالت
لیکویفای و وارپ تونستیم اون اعوجاج ها رو روش ایجاد کنیم. باز میتونم مودش رو تغییر بدم و بهترین گزینه و بهترین حالتش رو واسه طرح هم انتخاب کنم.